در فرهنگ کهن‌بنیاد تاجیکان پدیده نه نبوده، برعکس تاجیکان از قدیم ملت بنیادکار و سازنده بودند. شهادت این گفته ها بخارا و سمرقند، سرزم، حصار، هلبک، کلون، یمچون و دیگر شاهکاری های می باشند که امروز همچون یادگاری ارزشمند به میراث باقی ماندند. در عصر 21 نیز در عصر علم و تکنیک در دولت صاحب استقلال تاجیکستان معماری شهرسازی رواج و رونق یافته. یکی از اون شاهکاری عظیمی که در شهر خاروق مرکز ولایت مختار کوهستان بدخشان ساخته شده است این تئاتر ملی می باشد. بی‌شبهه تئاتر ملی در شهر خاروق همچون دستاورد جالب ساحه معماری مملکت شناخته شده، نقش آن در تربیت جامعه بی‌بها خواهد بود. تاریخ تئاتر با تاریخ بشریت توأم بوده، تئاتر انعکاس کننده برد و باخت جامعه به شمار رفته، همچون یک رکن فرهنگ به کلان داده می شود. برای بنیاد تئاتر ملی 4 حصه قطعه زمین در مرکز ولایت جدا گردیده، کارهای بنیادکاری از جانب شرکت ساختمانی بنیاد دوام دارند. عین زمان در اینجا 12 گروه کارگران زحمت دارند. تئاتر از 3 آشیانه عبارت بوده، برای 1000 جای نشست پیش بینی کرده شده است. ما کارهای ساختمانی را از 75% اجرا نموده ایستادیم. اوضاع در انشاءات ما 12 بریگاد کار کرده ایستادند، از جمله از ولایت سوخت 3 بریگاد کار کرده ایستادند. کارهای پرداز، کارهای بیرونه، کارهای وصل کنی و ساختمانی انجام داده ایستادیم. در اینجا کارگران شب روز کار کرده ایستادند تا روز استقلالیت با استفاده می‌دهیم. این تئاتر ملی در باز هم رشد بخشیدن فرهنگ عالم شمول ملت تاجیک و سالاری مردم زحمت پسند آن نقش کلیدی خواهد داشت و در مرکز ولایت مختار کوهستان بدخشان شهر خاروق بینای تئاتر ملی یکی از انشاءات جالب و زیبا پسندیده نمونه بهترین ساحه معماری مملکت معرفی خواهد گشت.